تو بعضی از ژنراتورها یه قطعات کمیابی وجود داره که اگه شما اونا رو نشناسید دچار دردسر میشید. امروز میخوام یکی از اونها رو به شما معرفی بکنم، بهش میگن PMG. تو ویدیوی قبلی که در مورد ژنراتورها بود در مورد روش تأمین توان AVR ژنراتورها و سیستم تحریک ژنراتورها با هم صحبت کردیم. اونجا گفتم 4 روش شما میتونید تأمین توان AVR ژنراتورها رو انجام بدید. یکی از اونها روش شنت بود که تو جلسه قبل با شما صحبت کردم. امروز میخوام با شما در مورد روش PMG صحبت بکنم. قبل از اون باید ساختار کلی ژنراتورهایی که صاحب PMG هستن رو با هم بررسی بکنیم. فرض کنید این موتور احتراقی یک ژنراتوره، همون چیزی که ما بهش میگیم دیزل. از اون یک شفتی خارج میشه و وارد ژنراتور یا مولد اصلیمون میشه. از این مولد اصلی قراره که 3 تا سیم خارج بشه به عنوان جریانهای سه‌فاز که ما از اون استفاده بکنیم. یک روتور داره و یک استاتور. روتور قسمتیه که از اون ژنراتور حالت دورانی داره. استاتور هم میشه حالتی اون قسمتی که ثابت هستش. اون شفت ادامه پیدا میکنه و وارد اگزایتر میشه. اگزایتر خودش یک ژنراتور کوچیک هستش، یه روتور داره و استاتور هم داره. تو ژنراتورهایی که صاحب PMG هستن این شفت ادامه پیدا میکنه، از قسمت انتهایی ژنراتور خارج میشه و یک ژنراتور و یک مولد کوچیک دیگه در انتهای اون ژنراتور شما قرار میگیره که بهش میگن PMG. پس ژنراتورها و موتور برق‌هایی که صاحب PMG هستن در اصل 3 تا مولد دارن. یکی میشه مولد اصلی که از اونجا یه جریان سه‌فاز خارج میشه و ما از اون استفاده میکنیم. یه مولد کوچیکتر داریم به نام اگزایتر و یک مولد داریم از اون کوچیکتر بهش میگن PMG. حالا من میخوام این موتور برق رو سیم کشی بکنم و براش AVR بذارم و دیود. به دیود همون رکتیفایر هم میگن. من این کار رو انجام میدم. اگر قرار باشه این ژنراتور PMG داشته باشه، محل قرارگیری PMG دقیقا میشه اینجا. ببینید در انتهای ژنراتور اصلی. این میشه الان موتور احتراقی. یک شفت ازش خارج میشه میاد در این نقطه. اینجا محل استقرار فلایویل هستش. این هم فن هستش و این هم میشه همون ژنراتور یا مولد اصلی. و حالا توی نقطه انتهایی ژنراتور اگزایتر و رکتیفایر یا همون دیودها قرار دارن و محل قرارگیری PMG هم میشه آخرین نقطه اون شفت موتور احتراقی. درست در این نقطه قرار میگیره. اگر قرار بود که این ژنراتور PMG باشه باید اینجا یک محفظه و یک قالپاق بزرگی وجود داشت که محل قرارگیری PMG اونجا بود. من این ژنراتور رو سیم کشی کردم. اینو روی تخت وایت بورد داشته باشید تا بعدا بریم روی یک ژنراتور واقعی اینها رو ببینید. الان روی تخت وایت بورد بهتر متوجه میشید. من برای این ژنراتور یک AVR و اگزایتر گذاشتم که به اگزایتر همون دیود هم میگن. خب از همین ابتدا شروع میکنیم. موتور احتراقی با استفاده از اون سیلند و پیستونی که داره شروع میکنه به چرخوندن این شفت. این موتور احتراقی روشن میشه و شفت اصلی رو میچرخونه. به طبع اون ژنراتور اصلی همون مولد اصلی روتور شروع میکنه به چرخش و چون این شفت اصلی به اگزایتر وصل هستش اگزایتر شروع میکنه به چرخش و PMG هم شروع میکنه به چرخش. ژنراتور شروع میکنه به تولید جریان سه‌فاز AC و مصرف کننده هم که هر چیزی ممکنه باشه شروع میکنه به مصرف جریان. این مصرف جریان الکتریسیته باعث میشه که یک افت ولتاژی روی این سیم‌های خروجی و سیم پیچ ژنراتور به وجود بیاد.
خب این افت ولتاژ باید به سرعت تأمین بشه و برسه به همون 400 ولت. فرماندهی عملیات تأمین ولتاژ ژنراتور و ثابت نگه داشتن ولتاژ ژنراتور با AVR هستش. ما باید از خروجی ژنراتور یک نمونه ولتاژ بدیم به AVR تا AVR هر لحظه بدونه که خروجی ژنراتور چند ولت هستش. بعد بر اساس اون ولتاژی که داره بهش میرسه یک ولتاژ DC تو خروجی خودش ایجاد میکنه و باعث میشه که اگزایتر ما که خودش یک مولد و یک ژنراتور کوچیک هست تحریک بشه. مقدار تحریک این اگزایتر بستگی داره به ولتاژی که به AVR میرسه. هر قدر که افت ولتاژ بیشتر بشه AVR یک ولتاژ DC بیشتری به سمت اگزایتر میفرسته تا اونو بیشتر تحریک بکنه تا یک ولتاژ بیشتری تو خروجی خود اگزایتر ایجاد بشه. اون خروجی ولتاژ وارد رکتیفایر یا دیودها میشه. از دیودها این جریان AC خارج شده از اگزایتر تبدیل میشه به جریان DC. این جریان DC هم روتور مولد یا ژنراتور اصلی ما رو تحریک میکنه و باعث میشه که ما در خروجی یک جریان AC سه‌فاز داشته باشیم. خطوط قرمزی که اینجا میبینید جریانهای AC هستن و خطوط سبز رنگ جریانهای DC. پس چی شد؟ ما اینجا یه سیکل بسته داریم. خروجی ژنراتور اصلی یک نمونه میگیریم میدیم به AVR. AVR تصمیم میگیره که چه مقدار جریان DC به سمت اگزایتر بفرسته و چقدر اون رو تحریک بکنه که بر اثر اون تحریک اگزایتر یک جریان AC ایجاد بکنه تا بتونه با استفاده از رکتیفایر و دیودها اونو تبدیل بکنه به DC و روتور ژنراتور اصلی رو تحریک بکنه تا ولتاژ روی 400 ولت ثابت بمونه. حالا این AVR نیاز به یک توان قابل ملاحظه ای داره. توی جلسه قبلی گفتم تو حالت شنت ما می اومدیم از همین نمونه ولتاژی که به AVR دادیم از همون استفاده می کردیم برای تأمین توان AVR. از همین موازی می کردیم و وارد ترمینال های پاور AVR می کردیم. اما گفتیم این یه مقدار مشکل داره. معایبش هم اینه که این پاور تابع جریان خروجی ژنراتوره. اگر تو خروجی ژنراتور یک اتصالی به وجود بیاد ممکنه این پاور قطع بشه، کلا ژنراتور ما خاموش بشه، یا اگر مصرف کننده ما هارمونیک زا باشه رو AVR تأثیر میذاره. اینجا دانشمندا به فکر افتادن، گفتن که بیایم یک ژنراتور دیگه‌ای که مستقل از ژنراتور اصلی هستش درست در نقطه انتهای این موتور برق اصلی قرار بدیم. جایی که اینجا این شفت خارج میشه یک PMG قرار بدیم، یک ژنراتور آهنربایی دائم که این ژنراتور آهنربایی وابسته به هیچ جایی نیست، نه کسی قرار تحریکش بکنه نه ولتاژ تحریکش وابسته به جایی هستش چون آهنرباییه. همین که موتور احتراقی روشن میشه PMG شروع میکنه به تولید یک جریان AC و این جریان AC تأمین توان AVR رو به عهده میگیره. و حالا خودتون قضاوت بکنید هر اتفاقی که توی مصرف کننده تو این جریان سه‌فاز بیفته هیچ اتفاقی برای این جریان سه‌فاز خروجی از PMG نمیافته و تأمین توان AVR در هر شرایطی به صورت کاملا ایزوله تأمین میشه. پس همین که موتور احتراقی روشن میشه PMG چون صاحب آهنربای دائمی هست شروع میکنه به تولید جریان AC و AVR ما رو توانش رو تأمین میکنه. یه نکته، خروجی PMG که یک مولد هست خودش یک جریان سه‌فاز AC و خروجی اگزایتر هم معمولا یک جریان سه‌فاز AC و اون نمونه ولتاژی که شما به AVR میدید بستگی داره به نوع AVRتون. اینجا رو ببینید، من یک
تعداد از AVR های مختلف رو اینجا نام بردم. مثلا استنفورد SX460 شما نمونه ولتاژی که بهش میدید یک فاز و یک نوله، یا MX321 دو تا فاز غیر همنامه، دقیقا مثل همین شکلی که من براتون کشیدم. یا برای لروی سامر 3 فاز هستش، جریان 3 فاز بهش میرسه، بعد یک کابل 3 سیم براش در نظر بگیرید. بعضی از ژنراتورهای نیروگاهی حتی نیاز به یک نل هم دارن. من تا حالا 2 نوع روش برای تأمین توان AVR ژنراتورها بهتون گفتم. 2 روش دیگه هم میمونه، حتما آموزش‌های من رو دنبال بکنید تا اون 2 تا روش دیگر هم خوب یاد بگیرید. اگر تا به حال عضو کانال من نشدید ممنون میشم اون دکمه سابسکریب یا مشترک شدن رو بزنید، اون دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر آموزش‌های بعدی من باشید.